سلام، من شینا فلای، آرتیست و دیزاینر. همونجور که قبلا براتون معرفی کردم قراره توی این سری برنامه با هم کار هنری مختلف رو یاد بگیریم و تجربه کنیم. و اما برنامه امروز رشته تخصصی خود منه که خیلی دوستان بیشتر راجبش بدونن، مجسمه سازی. ما قراره که با هم بیسیکش رو یاد بگیریم، بدونیم چه موادی لازم داره و اصلا چجوری میشه یه مجسمه رو از اول تا آخرش درست کرد. پس با من همراه باشین. مرحله اول که خیلی هم مهمه ایده پردازی. در واقع ما انتخاب میکنیم که چی میخوایم درست بکنیم مجسمه‌شو. شما اگه نقاشیتون خوبه که کارتون راحته، میتونین از زوایای مختلف اون طرحتون رو بکشین و آماده داشته باشین. اگه نقاشیتون خوب نیست مهم نیست، چون میتونیم که از اینترنت یه عالمه تصاویری که آماده هست رو انتخاب بکنیم و از روی اون درست بکنیم. حالا یه کتابایی هم هست مثل این کتاب که کتاب آناتومی بدنه که اگه شما میخواین مثلا یه دست یه صورت درست بکنین کارتون راحت میکنه، شما میتونین از اینم استفاده کنین. پس طرحاتون رو آماده کنین، میریم بخش بعدی. بخش دوم بخش آرماتور یا سازه اصلی مجسمه. هر مجسمه‌ای که شما میبینید در واقع یه چیزی داخلش قرار میدن که بتونه اونو سفت و محکم سر جاش نگه داره و الان میریزه دیگه. خب من برای اینکه اینجا میدونستم مثلا قراره یه ماهی درست بکنم، تا اونجایی که میشد شبیه ماهی با دستگاه چوب بری اینو درست کردم و دومش هم با سیم درست کردم. حالا اگر که میخواین یه چیز ساده تر از اون باشه، میشه این یکی که 4 تا قطعه چوبه، 2 تاش برای پایه استفاده میشه، یکیش اصلیشه با 2 تا تیکه در واقع سیم ضخیم. اگر هم میخواین دیگه خیلی ساده باشه، یه قطعه یونولیت که همه جا پیدا میکنین با هر مدل سیمی که پیدا کردین. این ممکنه خیلی جوندار نباشه ولی برای تمرین عالیه. خمیرهای مجسمه سازی انواع خیلی گوناگونی دارن، اما ما چون قراره که ازشون قالب گیری بکنیم فقط نیاز به مدلی داریم که در معرض هوا خشک نمیشه. من اینجا براتون 3 مدلش رو که 3 رنگ مختلف هست آماده کردم که براتون معرفی بکنم چه تفاوت‌هایی با هم دارن. اینا در واقع 3 درجه نرم بودن خمیر رو با رنگشون به ما نشون میدن، از نرمترین به سفت‌ترین. اما در هر صورت هر کدوم از اینا رو که انتخاب بکنید، به محض اینکه یه ذره با دستم اینو ورز میدم شروع میکنه به نرم شدن. پس کاربرد همشون راحته، یعنی وقتی میگم سفت‌ترین خیلی سفت نیست. به خود شما بستگی داره که کدومش رو انتخاب کنید. انتخاب کردم برای درست کردن مجسمه یه موجود دریایی خیلی بانمک به اسم واکیتا که متاسفانه 10 تا دونه بیشتر ازش تو دنیا نمونده و داره منقرض میشه. من میخوام مجسمه رو به عنوان یادبود از اون درست بکنم. برای این کارم همونجوری که گفتم تصاویر اینترنتی از واکیتا تهیه کردم، یه خورده از روش طراحی اسکیچ زدم و خمیری که انتخاب کردم خمیر توسی بود و آرماتورم هم تا اونجایی که میشد به شکل اولیه واکیتا در آوردم. اول ما شروع میکنیم خمیر رو به صورت یه لایه نازک میکشیم روی آرماتورمون. لایه نازک کشیدیم روی آرماتورمون و شکل اصلی این واکیتا رو آماده کردیم. خیلی هم لازم نیست که عالی باشه توی این مرحله، چون که قراره با ابزار گوناگون مجسمه سازی اونو بهش شکل بدیم و جزئیات رو بهش اضافه بکنیم. اینا خیلی ابزار خوبی هن که برای صاف کردن ازشون استفاده میشه و برای تراشیدن هم بیشتر از اینا استفاده میکنیم. در واقع اینجا هم دوباره یه تایمی میبره، چون شما باید هی مراجعه بکنید به عکس‌ها و چیزایی که دارین رفرنستون و این شکل رو تا اونجایی که میشه درست درش بیارید. تو قسمت بعدی قراره که قالب‌گیری همین کار امروز انجام بدیم، پس برنامه بعدی رو از دست ندین، برین طرح‌ها و مجسمه هاتون رو کامل کنید. من میرم واکیتامو آماده بکنم تا برنامه بعد لحظاتون رنگارنگ.